زمین با مردم قهره، آسمان با مردم قهره، چون وقتی حجت خدا در غیبت، زمان قهر زمین و زمان با بشریت. برادرها، ما الان تو یک زمانی زندگی میکنیم که زمین و زمان بر ما قهر کردن، تو حجت خدا الازار قائبه. بعد فرمود خدا غیبت داد به امام زمان تا دروغگو رو از راستگو جدا کنه، تا مدعی خالص و ناخالص رو جدا کنه. الان من پیش شما نشستم، دارم تو هیئت یه ادعا میکنم که کاش من کربلا بودم، کاش من بودم مدافع حرم، کاش من فلان منطقه و مسیر بودم. خب این خیلی ادعای سنگینیه. برای همین خدا ما رو امتحان میگیره تا مدعی دروغگو و راستگو رو مشخص کنه. برای همین میگن نگه داشتن دین مثل اینه که زغال رو تو کف دست بگیرید. دین داره اینطور باید شیعه خالص مشخص بشه، چون وقتی امام زمان بیاد سخته. ما هفهاف میخواییم. هفهاف کیه؟ هفهاف چیه که شما میگید ما هفهاف برای حسین میخواییم؟ امام زمان هفهاف بصری میخواد تا ظهور کنه. کیه هفهاف؟ صبح عاشورا سال 61 هجری، صبح عاشورا، امام زمان جریانش رو نقل میکنن. طرف میاد میگه این فلانی فلان کس نقل میکنن که دیگه در مورد هفهاف به من بگو، تو مقتلم نقل میشه از استاد عزیزم بگم. بعد ایشون تو اون سال میپرسه، میگه بله وقتی امام حسین رسید کربلا، بصره کجاست؟ نزدیک مرز ایران دیگه. خرمشهر میشد خونه هفهاف تو بصره دید. صبح عاشورا تو خونش داشت کار میکرد، دید در میزنن. زنش رفت در رو باز کرد، دید یه خانومی اومده میگه فلان وسیله رو دارید؟ اول صبح اومده فلان وسیله رو میخواد. گفت بله الان میارم. گفت راستی شنیدی میگن حسین رفته کربلا؟ هفهاف شنید، صدا کرد خواهرم ببخشید چی فرمودید؟ گفت بله منم از آقام شنیدم که امام حسین با اصحابش کربلا رسیدن. این بیل دستش بود، وسیله دستش بود، انداخت، سوار اسبش شد. خانمش گفت هفهاف کجا؟ گفت من باید برسم کربلا. صبح عاشورا که درگیری شروع شد، از بصره تاخت تا زمین کربلا. برادران میدونید کی رسید؟ نیم ساعت بعد از بریده شدن سر امام حسین رسید. وقتی رسید دید یه جایی داره میسوزه، لشکر ایستادن، یه تعداد جنازه هم رو زمین. رفت روبرو عمر صد ایستاد، صدا زد عین امیری حسین. عمر صد لعنت الله علیه خندید، گودال قتلگاه رو بهش نشون داد. اومد سمت گودال، یه نگاه کردید یه جنازه خیلی با وضع بدی، با این وضعیت. برگشت صدا زد که من امامم، آقام امام حسین رو میگم. طرف اومد گفت همینه. نگاهی کرد به سمت این جنازه مطهر، صدا زد انت امیری، تو حسینی، تو مولای منی. بعد فرمود یه درد دل قشنگی داره. گفت حسین جان ما وقتی شنیده بودیم که میخوای بیای منتظرت بودیم، ولی قرار ما این نبود رفیق نیمه راه باشیم با تو. خب شما رفتید، عیب نداره، یا ابا عبدالله منتظر باش منم الان میام. یه شمشیر افتاده بود برداشت و حمله کرد سمت لشکر عمر صد. دورش رو گرفتن زدنش. وقتی افتاد زمین خودشو سینه خیز میکشید سمت ابا عبدالله بره.
شروع کردن اینایی که کماندار تیر میزدن با تیر کمان میزدنش. ایهی خودشو میکشید سمت ابی عبدالله. رسید نزدیکی های امام حسین، تیری زدن به سمت گردنش. یک جمله با امام حسین صدا زد: و السلام علیک یا ابا عبدالله. دیدی بهت رسیدم. بعد جان داد، شهید شد. نیم ساعت بعد بریده شدن سر امام حسین اومد، اما مع الحسین شد. آقا امام زمان اینا رو میخواد. غیبت کرد حجت خدا تا مدعی خالص و ناخالص رو پیدا کنه.